سلام، در این آموزش قرار هست ببینیم به چه صورت میتونیم واحدها رو داخل نرم افزار انسیز تغییر بدیم یا برای خودمون کاستومایز کنیم. برای این منظور از قسمت تول باکس بالا یونیت رو انتخاب میکنیم. ببینید در اینجا یه سری پیش‌فرض وجود داره، مثلا SI، متریک، حالا متریک ها دوتا هستن که فرق میکنن یه سری چیاشون، یا حالت US که حالا یکیش انجینیرینگه و حالتهای مختلف دیگه. اما شما میتونید اینها رو کاستومایز کنید. به عنوان مثال من یونیت سیستمز رو میزنم. خب من اینو کامل بازش میکنم. ببینید چیزی که وجود داره در قسمت سمت چپ مثلا نوشته SI و داخلش نوشته مثلا کیلوگرم، متر، ثانیه، کلوین، آمپر، نیوتن و حالا ولتاژ. بعضی وقتا اگه متوجه نیستین که مثلا kg چی هست، شما میتونید بیان جدول سمت راست ببینید kg مربوط به چیه؟ مس. پس همون کیلوگرم خودمون. مثلا A چی بود؟ میشه همون کارنت، یعنی جریانی که داخل سیستم وجود داره. و میتونید حالا حالتهای مختلف دیگر رو در اینجا ببینید. خب در اینجا 3 تا تیک وجود داره. ببینید نوشته اکتیو پروژه، یعنی اون پروژه‌ای که باز هست ببینید به چه صورت فعال باشه. مثلا شما میتونی پروژه‌ای که الان باز هست اون رو حالت مثلا US انجینیر قرار بدید. حالت C حالت دیفالت سیستم هست که شما میتونی این رو انتخاب کنی. به عنوان مثلا من دیفالت سیستمم الان رو حالت متریک، که در این قسمت هم شما میتونید مشاهده کنید. یه لحظه من این رو ببندم. ببینید مثلا الان روی حالت متریک من میذارمش مثلا روی SI. الان وارد یونیت سیستم میشیم. خب بذاریم من ببینید روی حالت اکتیو پروژکتمون چی هست؟ SI، ولی هنوز دیفالتمون متریک. صرفا برای این پروژه روی حالت SI قرار گرفت که میتونیم از اینجا هم چیکار کنیم؟ تغییرش بدیم. اما یه کاری که میتونیم انجام بدیم این که برای خودمون یکی ایجاد کنیم. پس از قسمت پایین داپلیکیت رو میزنیم. ببینید من اینجا روش که کلیک کنم میتونیم حالتهای مختلف رو اینجا دیگه انتخاب کنیم. مثلا گفته انجا زاویه‌مون حالت رادیان باشه یا دیگری. مثلا من میذارم رو حالت دیگری. مثلا حالا جریان چی باشه؟ آمپر باشه. مثلا طولمون رو میتونیم صرفا بذاریم روی سانتی متر، یا مثلا جرممون رو بذاریم روی حالت گرم. دما هم مثلا سلسیوس باشه. تایممون هم رو همون مثلا بذاریم روی ساعت. و به این صورت ما میتونیم یکی ایجاد کنیم. مثلا اینجا اسمش رو هم بذاریم، مثلا آموزش چندگانه مهندسی مکانیک. و میتونیم اینجا یه دونه حالت هم برای خودمون ایجادش کنیم. توی ستون آخری ببینیم چی هست. ببین یه سریاش تیک داره. اگر اینجا توجه کنید شما چندین حالت اینجا وجود داره. ببینید اینم که خودمون طراحیش کردیم. من میام اینا رو تیک میزنم. مثلا میگم اینا هیچ کدوم US ها رو نیاز ندارم. مثلا متریک دومی هم نیاز ندارم. فقط این دوتا و مال خودم و کلوز. ببینید داخل یونیت اون ستای اصلی که تیک نزدیم هنوز وجود داره. حالا اینجا میتونید چیکار کنید؟ کاستومایز کنید برای خودتون و هر کدوم هم که نیاز داشتید میتونید چیکار کنید؟ تیکشو بردارید. مثلا من این تیکا رو اگه بردارم به جاش اینو مثلا میذارم. ببینید توی واحد یونیت هم اینجا تغییر کرد. ممنون که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین و میتونید از آموزش‌های دیگه که داخل کانال یوتیوب هست هم استفاده کنید. و هر سوالی هم که داری میتونید داخل کامنت ها از من بپرسید. ممنون. خدا نگهدار.